told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون خوب باشه. خوش اومدید به یه ولاگ دیگه. امروز اومدم جایی رو توی شهر بندر انزلی بهتون نشون بدم که وقتی داخل این شهر شدید کجا برید تفریح بکنید، غذاهای خوب بخورید، حتی شده کجا برید قایق سواری بکنید. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. حتما ویدیو رو لایک بکنید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، خیلی به من کمک میکنه. هر نظری هم که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. پس با هم دیگه بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. خب بچه‌ها، ما از بلوار بندر انزلی شروع میکنیم. ویدیوهای خیلی زیادی راجع به این بلوار براتون گرفتم، میتونید برید ببینید. این بالا هم براتون میذارم. خیلی جای قشنگ و با صفاییه. وقتی اومدید درست سمت شرقی میدون بندر انزلی این بلوار هستش. بلوار بسیار بزرگ و قدیمی هم هست. شما میتونید برید از این بلوار دیدن کنید. حتی دکه ها و فسفودهای خیلی خوبی داخل این بلوار وجود داره. حتی شما میتونید تو این بلوار قایق سواری هم بکنید. بچه‌ها یه توضیح بهتون راجع به این بلوار بدم. البته تو ویدیو قبلی داده بودم، حالا کسایی که نمیدونن بدونن. این بلوار وقتی زمان شاه درست شد، از مقیاس بالا بهش نگاه کنیم حالت شکل یه اسلحه هست که به طرف شوروی گرفته شده، همون روسیه خودمون، که اینم خیلی جالب بود. گفتم بهتون بگم. تو ویدیو قبلی هم بهتون توضیح دادم. اگه ویدیو قبلی رو ندیدید که خیلی اونجا هم جای باصفاییه، تو این بالا براتون میذارم، توی دیسکریپشن هم هست، حتما میتونید برید ببینید. بچه‌ها، تمام این لوکیشن هایی که براتون دارم فیلم برداری میکنم همه محوطه میدون بندر انزلیه. یعنی همش به هم راه داره. شاید تنها فاصله که باشه 2 دقیقه یا 3 دقیقه باشه. بچه اینجا بهترین بستنی فروشی و آب میوه فروشی شهر به نظر من. هم خیلی قدیمی و خیلی هم خوشمزه است. اگه دوست داشته باشید یه بار ولاگشو براتون میگیرم. داخل کامنت ها حتما برای من بنویسید. واقعا یه چیز فوق العاده ای. من تا حالا تو هر شهری که رفتم تا حالا همچین آب میوه‌ای نخوردم. بچه ها، اون رو که نگاه میکنید شنبه بازار بندر انزلی. ویدیو شنبه بازار هم داخل دیسکریپشن براتون میذارم. خیلی جای با صفاییه. درست روبروی شنبه بازار 2 تا کبابی وجود داره. یکی همین سمت چپی است که حالا خوب بد نیست، ولی یکی دیگه از جلوتره، بهتون نشون میدم. اون واقعا فوق العاده است. نگاه کنید همین این. آره خیلی خوبه. بعد حتما اینجا اومدید حتما تستش بکنید. واقعا یه چیز خفنیه. من یعنی هر موقع که میام انزلی مطمئن باشید روزی 3-4 بار اینجا میام. یعنی انقدر غذاهای خوشمزه‌ای داره. البته روبروش هم یه کافه داره که الان میبینید. بچه ها، اینجا هم که میبینید از 3 طرف راه داره. یه دونه از انتهای بلوار راه داره، یه دونه از میدون راه داره، یه دونه از شنبه بازار راه داره. یعنی شما از هر طرفی بخواید برید اینجا راحت میتونید پیدا کنید. و یه تالاب هم هست و میتونید شما اینجا قایق سواری بکنید. اینجا من قیمتش رو پرسیدم، هر 6 نفر 350,000 تومان بود. اگه تا انتهای ویدیو با من همراه هستید و تا همین دقیقه دارید نگاه میکنید ازتون ممنون میشم که همین الان دکمه لایک رو بزنید. خیلی به من کمک میکنه واسه رشد پیج من. خیلی خوبه. هر کامنتی هم که دوست دارید بنویسید راجع به این شهر یا شهرهای دیگه، یا هر نظر مثبت یا منفی دارید برای من بنویسید. من همه رو میخونم و به همتون پاسخ میدم. خیلی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو حتما بزنید.
بچه ها اکثر مردم هم اینجا واسه ماهیگیری میان، میتونن اینجا ماهیگیری بکنن، کسی نیست که بخواد بهشون اخطاری یا چیزی بده. اصلا در صورت توی شهر انزلی هر جایی که دوست داشتید میتونید ماهی بگیرید، چون یه شهر دریاییه و راحت میتونید کارهایی که دوست دارید رو انجام بدید. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay. خب بچه ها اینجا هم خود شهرداری بندر انزلیه که یه فضای خیلی قشنگی رو درست کردن. البته به نسبت میدون شهرداری رشت نیست، شهرداری رشت واقعا یه دنیای دیگه است. ویدیو اونم توی دیسکریپشن براتون میذارم، میتونید ببینید. بچه ها اینجا اصولا موقعی که یه جشنی باشه، یه ولادتی باشه، یه چیزی باشه، اینجا یا مثلا خود مردم بخوان یه جنگی یا یه طنزی رو بخوان بازی کنن، اصولا میان اینجا بازی میکنن. اینجا هم خیلی جای باصفا و باحالیه، یه مناره زیبا هم داره، جلوتر بهتون نشون میدم. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. بچه الان از انتهای شهرداری بندر انزلی نگاه کنید، روبروتون بلواره، راحت راه داره که به بلوار برید. میگم این شهر خوبیش اینه که جای تفریحی که میخواید برید همش تو یه جاست، راحت میتونید برید و اصلا نیاز نیست بخواید بگردید. خب دوستای عزیزم، امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. هر نظری که دارید داخل کامنت ها حتما برای من بنویسید، دکمه لایک هم بزنید، سابسکرایب هم یادتون نره، من واقعا به حمایت شما نیاز دارم. مراقب دلای زیباتون، تا ویدیو بعدی باشید.